و باز از آشیانه پرگشودیم تا دیدار مسافری باز آمده از آنجا و دیدار آغاز شد درست همینجا. من محمد حسن کاظمی هستم، اصالتاً برای استان لرستان، شهرستان علیگودرز، بزرگ شده شهرستان خمین، روستای جوادیه، ساکن شهرستان قم. مدرک تحصیلی دیپلم است. 3 فرزند دارم، 2 دختر 1 پسر. بازنشسته علوم پزشکی هستم. هر نفس که می دمد دمی می رسد و بازدمی می رود. هر نو نفس نو دمتان گرم و نو بازدمتان. هر خورشید که می دمد شبی می رود و روزی می رسد. هر نو خورشید نو شبتان مبارک و نو روزتان. دوری و نزدیکی اساس هندسه خاک است. مهندس عالم اما از خانه اصلی دوری را دور ساخته. نیازمند دوردست از نیاز دور نیست. تو هم از دست یاریت دورش نکن. امشب زیر آسمان بیدار خدا بر این پرورد خاک هوشیار مهمانیم به روایت مردی از مردستان قم. دیدم تو وادی السلام قمم، بعد اونجا دارن آش میدن. دختر خالم با من تماس گرفت و تا من جواب دادم زد زیر گریه. نمیتونستیم کاری بکنیم و اصلا فرصت نمیکردیم که به این مریضا نزدیک شیم. یک مقاومتی در ایشون حس میشد که میخواد حتما برگرده. یه لحظه شوکه شدم اون لحظه که مادرم از آشپزخونه صدا کردم، گفتم مامان خوابت تعبیر شد. خب جناب تاجمیری عزیز، چه اتفاقی افتاد؟ وقایع بیماری من از 12 اسفند سال 98 بود که من به بیمارستان مراجعه کردم توسط عوامل 115 اورژانس 115 به بیمارستان کامکار مراجعه کردم. بیمارستان کامکار کدوم شهر؟ شهر قم. 3 روز بود که من بهوش بودم و روز 3 بیهوشم کردن. به خاطر اینکه استرسم بالا بود و همچنان ریم داشت درگیریش بالاتر میرفت، اینه که بیهوشم کردن. من یه دفعه دیدم که جلوی در ورودی که میخوای وارد اتاق بشی، بالای این در دارم از اونجا نگاه میکنم. اصلا تعجب کردم، گفتم من این بالا چه کار میکنم؟ اگر من این بالا هستم پس اون که اون پایینه کیه؟ اونم که خیلی شباهت به من داره. به خودم گفتم که اون منم اونجا هستم یا من اینم که این بالا هستم. وقتی که دیدم اونجا اون بالا سر من همکارای پرستارمون میان بالا سر اون منی که رو اون تخت خوابیده بودم، حالا نمیتونم بگم اون منی که رو تخت بودم. من کجا بود؟ من بالا بودم. من بالا بود؟ بله من بالا بودم. اون که روی تخت بود من نبود؟ من نبودم ولی جسمم بود. بله جسمم بود. جسمم بود. جسمم و من بله جسمم بود. فهمیدم که من روحی هستم که از اون جسمم جدا شدم. اون منی بودم که قبلا بوده. کنار تخت شما از لوازم شخصیتونم چیزی بود؟ لوازم شخصیم نه، ولی همکارا که اومدن دست و پای منو بستن با باند، اونا رو دیدمشون.
که بعدم بهشون گفتم که من دیدم شما داشتید دست و پای اون جسد منو میبستید که باعث تعجبم شد براشون. جسد منو. بعد من چون دیدم جسدم اونجا رو تخت خوابیده. بله. خب حالا این آقای تاجمیری که بالای در ایستاده یا ایستاده افقی؟ نه حالت نشسته بودم، نمیتونم بگم که نشسته نشسته بودم. نشسته. بله. دست و پا داره؟ بدن داره؟ یعنی چیزی شبیه به بدن داره؟ من نمیدیدم. نمیدیدم. نه. پس آگاهی کامله که من تاجمیری ام. من بله خودم من هستم. تاجمیری ام. اما دست و پا و بدنی ادراک نمیشه. نه اصلا دست و پا بدنی من نمیدیدم، ولی میدونستم که حالت نشسته هستم، این حالت افقی یا عمودی نیستم. بله. من همیشه در 3 حالت قرار داشتم: تاریکی مطلق، یه بار روشنایی مطلق و یه حالت دیگه هم که حالت مه‌آلودی. اینا همزمان بود؟ نه یه وقتایی اون حالت بودم، یه وقتایی تو این حالت بودم. آها. هر کدومشون یه حالت جداگانه خودشون داشتن. گاهی تاریکی، گاهی روشنایی، گاهی مه‌آلود. مه‌آلود. بله. حالا اون موقع که من روحم از بدنم جدا بود، در این 3 حالت قرار داشتم. شبها مخصوصا تو اون شب نباید بگم، باید بگم تاریکی مطلق، چون واقعا روز و شبا نمی‌رسم. من فقط تاریکی مطلق رو می‌دیدم. تاریکی مطلق وقتی که میگم خدمت شما واقعا تاریکی مطلق بود و من تو اون تاریکی جسم خودم رو می‌دیدم. از اون بالا نگاه می‌کردم، تاریکی مطلق یعنی همه جا تاریک بود، ولی رو اون تختی که قبلا اون جسد من خوابیده بود اونجا فقط دور و بر اون برای من روشن بود و اون تخت برای من روشن بود و یعنی بقیه جاها کلا تاریکی مطلق، تاریکی. اینکه پرداختیم به تاریکی، من یه مقداری جا موندم از روایت. الان بعدش چی شد؟ چی دیدین که بعد رفتین اونجا؟ من تو همون بالا که بودم این صحنه ها رو میدیدم که پرستارا میوندن بالا سرم میرفتن، دست و پامم میبستن، همون با باندی که میبستن به تخت، دستگاهی که بغل دست من هست داره تنفس میده، همچنان داره کار میکنه و تنفس به اون جسد داره میده. امیدی که به اون جسد برگردم و نداشتم من. واقعا نداشتم. آقای تاجمیری به هیچ چیز دیگه ای فکر نمی کردی؟ به اینکه مثال میزنم، من از بین میلیون ها فکر یکیشو میگم، اینکه عجب پس ما کارکنان بیمارستان در یک چنین فضایی هستیم، بیماری که از بدنش میره بیرون یا تو کماس اینطوریه و ما بدون اطلاع نسبت به این افراد به کار خودمون رسیدگی میکنیم. پس همینطور که اینو منو نمیبینن، من هم قبلا افرادی توی بیمارستان شناور بودن بالای در و دیوار من نمیدیدم. به این چیزا اصلا فکر نمی‌کردین؟ نه اصلا بهش فکر نکردم. تو اون تاریکی که وقتی که من بودم، از این بالای در رفتین تاریکی؟ بالای در همونجا تو تاریکی هم بودم. تو اون تاریکی مطلق 2 تا نور همیشه با من بود. بالای در بودم، تو تاریکی هم بودم؟ بله. پس اون تاریکی مکان نیست که بگیم یه مکانیه. چرا اگه مکان باشه؟ چرا میگم؟ چون اگه مکان باشه شما دیگه نباید بالای در باشید، از اونجا باید برید یه جای دیگه. یعنی اینجا باید تمام بشه، ولی تمام نمیشه. نه نبود. اینجا هستم، ناظر به جسمم هستم، در این حال در یک ظلمات هم هستم. همزمانی چند جایی شدن. بله دقیقاً همینجوری هستش. دو تا نور همیشه با من بود، یه نور سبز منتها به فاصله حدود 2 متر و هیچ وقت این نور سبز به من نزدیک نشد، اما یه نور زردم همیشه سمت راست من نشسته بود. یعنی من در هر حالتی که بودم، اگر نشسته بودم نشسته بود، من نشسته بودم حس میکردم که مثلا این نورم نشسته. صحبت میکرد، یعنی من حس میکردم برای من صحبت میکنه. صحبت. بله صحبت. صدا که نبود. نه صدای در کار نبود، ولی
حس میکردم داره با من حرف میزنه. معنا منتقل میشد. بله دقیقاً. نداش به این روال بود که به من دلداری خیلی زیادی میداد. این نور سبز که حدود 2 متر با من فاصله داشت، وقتی که نور سبز رو من میدیدمش، دیدنم این نیست که دقیقاً با تو چشم ببینم، حسش میکردم با تمام وجودم. چه حسی به اون نور سبز داشتین؟ من نور سبز که دیدم خیلی ذوق کردم، خیلی، یعنی بیش از حد، با تمام وجودم صداش کردم. من نور سبز رو اونجا فکر میکردم که حضرت ابوالفضل العباس است یا حضرت ابوالفضل العباس. من دیدمت خیلی خوشحال شدم، خیلی بیش از حد، نمیتونم بگم چقدر. یا حضرت ابوالفضل العباس منو رها نکن، از من دور نشو. عشق من حضرت ابوالفضل العباس. به خاطر همین همش صداش میکردم، همش بهش میگفتم که منو رها نکن. تو همین التماسا که بهش میکردم، یه بار دیدم که داره از من دور میشه. تا اون موقع هم چیز من نمیگفت، صحبتی هم نمیکردیم، من هیچی حرف حدیثی اصلا نبود، ولی نور سبز که داشت از من دور میشد، من خیلی صداش کردم، خیلی التماسش کردم که نره، چون اضطرابم داشت خیلی بیشتر میشد. خیلی صداش کردم، فقط رفت، این نور رفت و کلا من ندیدمش. اونجا گفتم دیگه وقتی که حضرت ابوالفضل العباس منو رها کرد، یعنی من دیگه امیدی به برگشتن به این دنیا ندارم. بعد اونجا نور زرد شروع کرد به من دلداری دادن که نگران نباشم، بر میگرده، انقدر بیتابی نکن. همین رو که داشت میگفت، من گفتم نه دیگه کار تموم شده استش و من دیگه به طرف خانوادم و دیگه نمیبینم. این رنگ زرد و سبز مشابهی داره در اینجا؟ نه نمیتونم بگم. رنگ زردی هستش که نمیتونم بگم خیلی روشن هست یا مات هست یا چه رنگی هست. یه رنگ زرد به خصوصی بود، یا همون نور سبز هم برای من همینطور. نور سبز دور شد، رفت، کلا محو شد. من استرس بسیار بسیار بالا رفت و خیلی استرس گرفتم. همین که این نور زرد به من این صحبت رو من میکرد، من یک دفعه دیدم که یه نور سبز خیلی بزرگ، یعنی اگر اون موقع نور سبز کوچیکی بود، ولی یه دفعه نور سبز خیلی بزرگی داره میاد به طرف من وقتی که نزدیک من شدن، یعنی اومد تا اون فاصله ای که حدود 2 متر بود، فقط اومدن، اون نور، نمیدونم بگم اومدن، اون نور اون شخصیتی که بود اومد تا اون فاصله 2 متری و رفت. چرا یه لحظه فرمایش کردید اومدن؟ این لغزش بود یا نه یه معنایی پس ذهن شما نه هست؟ من یه معنایی برای این داشتم، چون وقتی که اون نور بزرگ اومد، خودم همونجا گفتم که این نور حضرت ابوالفضل العباس رفته که کمک بیاره برا من. و این دیگه این نور بزرگ یکی نیست، چند تاست؟ چند تاست. من حسم این بود که اون نور بزرگ چند تاست که شده یه نور بزرگ. دوباره رفت تا مسافت خیلی طولانی، خیلی زیاد. بعد ولی اون نور سبز کوچیکی که اول بود موند. اون همونجا موند تا من به هوش اومدم. خب دیگه مشاهدات، و ادراکات مشاهدات، حالا
بعضی از مشاهده‌ام تو روز بود و بعضی هم تو اون هوای مه‌آلود بود. مشاهدات روز یه معنایی هست که ما از خورشید میگیریم. نه روز نه، روشنایی. منظورم روشنایی. به روشنایی بود. بله. اولش هم عرض کردم روشنایی مطلق، یعنی روشنایی از یه منبعی مثل خورشید تغذیه نمی‌شد که روشن کنه همه جا رو. و سایه‌ای داشته باشه. نه سایه نبود، هیچی نبود، فقط روشن بود. وقتی که میادم بالا سر تختم تو روشنایی میدیدم که پشت سر من، پشت سر اونی که خوابیده، یعنی اون جسدی که رو تخت است، یه پنجره‌ای باز هستش. بعد از این پنجره وقتی که باز هست یه نسیمی داره میاد. نسیم مثل نسیم‌های زمینی مثلا اشیاء رو تکون بده، یعنی نه اشیاء تکون نمیداد. بله، این ملافه‌های مثلا تخت. نه من از بابت این عرض میکنم نسیم که وقتی که میومد به اون من حسش میکردم، منی که اومدم بالا سر حسش میکردم. بعد از اون پنجره میرفتم بیرون، یعنی جسد رو ول میکردم از اون پنجره میرفتم. وقتی که میرفتم به یه فضای سبز و خرمی میرسیدم، بسیار بزرگ، یعنی دقیقاً از اونجا که رد میشدم تو اون فضای سبز قرار میگرفتم و تو اون فضای سبز گلهای زیادی بود به صورت بوته‌ای. وقتی که نگاه میکردم میدیدم که خیلی زیاد هستن بعضیاشون. اونجا بوی خوشی به من میخورد، خیلی خیلی زیاد دوست داشتم این بوها رو حس کنم. خیلی دلم میخواست حس کنم، ولی اولش میرفتم فقط میدیدم و دوباره برمیگشتم تو جسمم. دقیقا همیشه از اون پنجره میرفتم و برمیگشتم. یه بار به خودم گفتم من از این پنجره میرم بیرون ببینم به کجا میرسه. آیا این فضای سبز انتها داره؟ خیلی زیاد رفتم، هر چی میرفتم نمیرسیدم بهش. خیلی زیاد رفتم، یه جایی رسیدم یه ارتفاعی بود، فکر کردم کوهه. بعد دیدم کل این کوه مانند که هستش ارتفاعی زیاد است، تو اینجا کلا درخچه و گل و سبزه هست. رفتم بالا دیدم کلا اصلا انتهای این عالم دیده نمیشه. هرچم که من میخواستم حس کنم ببینم همش همینجوری یه تیکه سبز بود. هرچی میرفتم فضای سبز بود. دوباره برگشتم. روزهایی که میومدم از اونجا برمیگشتم میرفتید خونتون قم؟ میرفتم خونمون قم. چون استرس خانواده داشتم میرفتم. این تاجمیری که تو روشنایی میاد میتونه بره خونه؟ بله. اون ظلماتی سر جاشه؟ سر جاش هست. بله. بله. اون همچنان اونجاست. بله. با اون نور زرد. و اون نور زرد داره بهش آرامش میده. همراهش هست و بله. اینم از اونجا مدام زل زده به جسم. بله دقیقا همون. بله. و از خونمون من مواد غذایی برمی داشتم میبردم به یه شهری خارج از قم. مواد غذایی مواد غذایی من مثلا چی؟ روغن بود، گوشت و برنج. خب یه مقداری الان فضا فیزیکی شد. خب برمی داشتم. چجوری برمی داشتم؟ من الان یه تاجمیری رو دارم تو ذهنم که این دست و پا نداره ولی میخواد برداره. مثلا میخواد برنج رو برداره و ببره. چی باید مجسم کنم؟ یه گونی میاد رو هوا، یه گونی برنج، یا حسم این بود که یه گونی برنج و گوشت و اینا انگار دارن با من میان، یعنی این نیست که من دست بگیرم با خودم ببرم. اونا همراهی میکردن، با من میومدن. من اینو حس میکردم که میرفتم اونجا میگفتم که مثلا اینا رو از خونه بدارم ببرم اونجا. اینی که اراده میکردم اونا رو ببرم، اونا هم با من میومدن.
برای اولین بارم که رفتم اونجا دیدم که یه آقایی نشسته روی منبر خیلی کوچیکی، جلوی منبر یه خانمی هم پشت سرش هست. بعد به من الهام شده بود، ندا اومده بود که به من این مواد غذایی رو از خونه‌ام ببرم برای این خانواده. اینجوری بود که من سر خود این کارو بکنم و من بردم براشون که دیدم اون آقا اونجا نشسته جلوی منبر، یه منبر تقریبا 1 متری بود. بردم اونجا و به اون آقا فقط اینو گفتم که سید این مواد غذایی رو گفتم من بدم به شما. سیدم اونجا گرفت و حالا به هر شکلی اونجا گذاشتم خدمتشون و برگشتنم آنی، یعنی هر لحظه‌ای که میخواستم هر کجا باشم همون موقع بودم. یعنی فاصله 2 نقطه رو گذر نمی کردی، سیر نمی کردی؟ نه هر کجا که هر موقع که اراده میکردم همونجا بودم. اینجا تمام میشد، اینجا ظاهر میشد. بله. یه روز که داشتم مواد غذایی رو میبردم برای ایشون، برای خانوادهشون، به خانمم رفتم بالا سر خانمم گفتم که من چرا همیشه دارم گوشت گوسفند میبرم برای این بنده خدا، همیشه هم سردست چپ، این دفعه بزنی یه رون از این گوشت من ببرم. بعد من ورداشتم یه رون از همینجا ورداشتم بردم اونجا تحویل اون خانواده دادم. وقتی که اوورد غذا رو اونجا گذاشت سینی اونجا توی سینی مسی بزرگ برنج یه تیکه، این گوشتم روش، چون گوشت رو یه تیکه درست کرده بود، خورد نکرده بود، گذاشته بود رو برنج. بعد من گفتم حاجی من برای شما رون آوردم، اینو یه تیکه درستش کردید، این سردسته. برگشت به من گفت که روزی ما همین است، نه بیشتر نه کمتر، کسی نمیتونه روزی ما رو تغییر بده. این جملهش همیشه تو ذهنم هست. رزق ما آید به پای میهمان از خوان غیب، میزبان ماست هر کس میشود مهمان ما. یه روز من رفتم که از خونمون دوباره مواد غذایی رو ببرم، دیدم که خانمم، دخترم و پسر باجناقم نشستن پایین خونمون نزدیک تلویزیون، یه زیراندازم انداختن، زیرانداز قرمز رنگ بود، 4 خونه. روی این زیراندازم یه سینی بزرگ گذاشته بودن، سینی روحی. توی این سینی گوشتا رو داشتن بسته بندی میکردن. خونه ما الان تلویزیونی که روبروتونه سمت راسته که دیوار باشه، یاسر اونجا گوش خورد میکرد. مادرم هم همش در حال رفت آمد بود از آشپزخونه به سمت همینجا که یاسر نشسته بود، این دقیقاً روبروی تلویزیون میرفت و میومد و درباره گوش نظر میداد. من دقیق روبروی یاسر که میشه پیش در خروجی نشسته بودم، گوشتا رو وزن میکردم، میشمردم، نظر میدادم. پایین خونه خالم اینا تلویزیونشونه، من نشسته بودم پای تلویزیون، یه زیرانداز قرمز انداخته بودم با یه سینی که حالا توش داشتم گوش خورد میکردم. دختر خالم دقیقاً روبروی من نشسته بود و خالم هم یه مقدار اونورتر. شوهرم که به هوش اومدن به من گفتن که من دیدم که نشسته بودی گوشتا رو بسته بندی میکردی فلان قسمت خونه. من خندیدم گفتم من اتفاقا اونجا نشسته بودم، من آشپزخونه بودم، بالای خونه بودم. گفتش تو هر جور میخوای بگو، هر جور میخوای حساب کن، ولی من دیدم که نزدیک تلویزیون نشسته بودید گوش بسته بندی میکردید. من بهش گفتم من داشتم سر به سرت میذاشتم. نه دقیقاً همون جایی که تو دیدی ما نشسته بودیم. آقا یاسر اونور بود، دخترم اینجا نشسته بود، همین ناحیه که
به طرف تلویزیون آقا یاسر اینجا نشسته بود، دخترم و خانمم. از اینجا من میومدم اینا رو میبردمشون. اون موقع نمی‌دونستم اینا چقدر و چه تعدادی هستش، ولی میدیدم که در اونجا خورد کردن و رفتن. من گوشت گرفتم رفتم دیدم که حاجی نیست. مونده بودم که مواد غذایی رو چکار کنم، به خاطر اینکه به من گفتن که این مواد غذایی رو فقط به حاجی بدم. ندایی اومد برای من که یه خانومی اونجا هستش، همون خانومی که پشت اون منبر میشینه بده به اون خانم. من هر وقت میرفتم مواد غذایی رو میدادم به حاجی، این خانومه اون پشت منبر نشسته بود. همیشه این چادرشو وقتی که من میخواستم برم نزدیک به غذا بدم به حاجی، این چادرش همیشه از سمت چپش به این شکل مینداخت رو صورتش. من هیچ وقت چهره اون رو ندیدم تا اون موقعی که حاجی نبود و من مواد غذایی رو به ایشون دادم. مامانم به من گفتش که معصومه، من خواب دیدم که دارم توی خواب به 17 نفر یه چیزی میدم، ولی نمیدونم اون 17 نفر کیان، نمیدونم اصلا چیه. مواد غذایی که به خانم دادم اتوماتیک اصلا خودم نمیدونم چه جوری شد، چه حالتی بود، چون خودم هیچ قصدی نکردم، اصلا نیتی نکردم. ولی تو وادی السلام قم اونجا حاضر شدم. دیدم یه دیگه دیگه غذا اونجا گذاشتن، دیدم یه آش توش هست، آش رشته. من چون علاقه خیلی زیادی هم به آش رشته دارم. روزی که می‌خواستیم گوسفند رو قربونی کنیم، تقسیم کنیم بین فقرا، که من براشون آش درست کردم. روبروی همین در ورودی وادی السلام یه دیواری هستش، دیدم همون حاجی بغل دیوار مونده، 16 نفرم دقیقاً با خودش بغل دیوار سرپا مونده بودن. پسر خالم شروع کرد به خورد کردن و بسته بندی کردن و که حالا مثلا به عدالت بر رفتار بشه. من ترازو آوردم که ما هر کدوم از اینا رو وزن بکنیم. من میذاشتم رو ترازو 2 کیلو و 600 گرم و خورده ای میشد هر کدوم. مادرم اومد گفت چند تا شد؟ ما شمردیم دیدیم که 16 تا بسته گوشت 2 کیلو و 600 گرمی شده با یه دست کله پاچه‌ای که گذاشته بودیم. بعد یهو من به مامانم گفتم مامان این به 17 تا رسید. هممون یک لحظه شوکه شدیم که چطور خواب مادر من الان با تعداد بسته‌های گوشت یکی در اومد. خیلی برامون عجیب بود. اومدم گفتم که حاجی من اونجا رفتم سراغ شما، ولی شما اینجا هستید. روزی شخص شما رو اینجور که معلومه باید فقط من بدم به شما. تا زمانی که هستم روزیتون به دست من میاد. بمونید تا برم براتون آش بیارم. من رفتم آش آوردم به این 17 نفر که با خود حاجی بودن بهشون دادم. وقتی که رفتم گفتم حاجی من آش خیلی دوست دارم، برم خودم یه ذره آش ودارم بخورم. رفتم یه ذره آش که ودارم بخورم، نگاه کردم دیدم که حاجی و همه همراهاش پایین دیوار خوابیدن. بعد از اینکه به هوش اومدم برام خیلی جالب بود که ببینم اونجا که میرفتم اصلا هست، همچین جایی وجود داره، همچین خانواده‌ای اصلا هستن یا نیستن. به خاطر همین سال گذشته، یعنی سال 1400 رفتم که ببینم اینا هستن یا نیستن. رفتم با همون شکلی که رفته بودم راحت رفتم اونجا رو پیدا کردم. و وقتی که رفتم اونجا رو دیدم تعجب کردم. اول گفتم خب اگر اینجا نیست، اگر اینجا بود که خب این شکلی نبود. من میمودم اینجا نخل بود، یه خونه کوچیکی بود، ولی الان نخل داخل بود. یه خونه کوچیکی بود تقریبا 12 متری. جلوی این خونه درخت نخل بود. بله. چند تا درخت نخل بود و بین همین جلوی همین خونه همین منبر بود که این حاجی هم همیشه هر وقت میرفتم پای این منبر نشسته بود. رفتم در زدم، ساکنانش اومدن و رفتیم تو. من گفتم اینجا به این شکل بوده، یعنی
خونه‌ای بوده و اینجا نخلی بودن و چند تا نخل بوده و نخزار بوده و اونا تعجب کردن، گفتن اینجا اومدی؟ گفتم نه من اینجا اصلا نیومدم. اول باور نمی‌کردن که من اینجا اومدم، ولی وقتی که منبر رو بهشون گفتم یه منبری هست به این مشخصات و یه جوبی هم اینجا هستش، یه پل هم هست، پل چوبی هم روی این جوبه بود، من میادم اینجا این پل رو میدیدم و اینجا هم انقدر زیاد نبود، یعنی اینکه ماشین رو نبود، همه از این پله میرفتن میومدن. اینجا هم درخت نخل بود. بعد که اینا رو گفتم و گفتم یه خانمی هم هست با این مشخصات، یه حرفمو باور کردن و بنده خدا خانواده‌اش پسرش اومد فرشا دادن بالا، من نشون دادن، گفتن این جای نخلا است که شما می اومدید. اونجا اومدم، بلافاصله اومدم دوباره بیمارستان، بالا سرم خودم اون جسدی که روی تخت بود. ارادی بله، اینجا ارادی اومدم، خودم خواستم برم. بله. وقتی که برگشتم دوباره بالا سر تخت خودم رو جسم، دوباره یه ندایی به گوش من رسید، اسمی با مشخصات کامل برای من عنوان شد که این آقا رو نزدیک به 17-18 سال پیش سر کارم یه کاری با من کرده بود که من اینو نبخشیده بودمش. در محل کار؟ در محل کارم بله. تا زمانی که کرونا گرفتید و به کما رفتید ایشونو نبخشیدید؟ نبخشیدمش، که من حتی بیمارستان که کار میکردم یکی از همکارام اووردش گفت این شخص بیمار شده و پزشکا جوابش کردن داره میمیره، از من خواسته که بیارمش پیش شما ببخشیش. گفتم نیارش، من نمیبخشمش. گفت چرا؟ گفتم نمیبخشمش برای اینکه اون موقعی که اون اتهامی که به من زد من خیلی بهش التماس کردم، بهش گفتم که من هیچ وقت نمیبخشمت، توی اون دنیا هیچ وقت نمیبخشمت. قضیه مال خیلی سال پیشه، شاید مربوط به سال 84-85 باشه که این بنده خدایی که با آقای تاجمیری یه مشکلی داشتن. بعد این بنده خدا در اثر مریضی اومد بستری شد در بیمارستان. چون از همکار قدیمی بود ما باش رفتیم به عیادتش، از ما خواست که وساطت کنیم این قضیه به نوعی رفع رجوع بشه فلان. من با این بنده خدا رو آوردمش پایین زیر زمین بیمارستان. با آقا تاجمیری گفتم آقا تاجمیری هر چی بوده گذشته، آدم جایت الخطاست، سعی کنید از بقول من خطای ایشون چشم‌پوشی بکنید فلان. که آقا تاجمیری هر چی ما اصرار بکردیم اون زمان میگم من نمیبخشم. اتهامی که به من زد باعث شد که من یه مدتی از کارم معلق بشم، یعنی به صورتی بود که نامه‌نگاری کردن و مسئولین بالاتر تایید کردن، کاری کردن که من رفتم 1 ماه خونه نشستم. نشستن تو خونه خیلی سخته. من جرئت نمی‌کردم از خونه بیرون برم که فامیلا آشناها بهم بگن کجایی پس نمیری سر کار، که بخوام به اونام توضیح بدم. از ترسم به چشم هیچ کس نمیخوردم. به خانوادم و اطرافیانم نمیتونم بگم که این تهمت هست. میتونم میگم بهشون ولی نمیپذیرن. خیلی راحت میگم مگر اگر کسی کاری نکرده باشه به همین راحتی میگم برو خونه. گرسنگی میشه تحمل کرد ولی آبرو رو نمیتونم. ولی چند روز که رفتم سراغ این آقا مسئول اون بود، گفتم که این کارو نکن، این گزارش رو رد نکن، برای من اتهام درست نکن، این تهمت دروغه. به من فقط همینو مدام میگفت که اگر اون دنیایی بود، اگر آخرتی بود،
اگر خدایی بود تو نبخش. مگر نمیگی نمیبخشی؟ اگر اون دنیا بود نبخش. من صراحتا میگم نبخش. اگر اون دنیایی بود نبخش. و من هم به خاطر همین قضیه نبخشیدمش. وقتی که همکارم آوردش پایین پیش من که من ببخشمش، نشست رو زمین، زانوشو زد، گریه کرد. گفتم آقای فلانی نمیبخشمت، برای اینکه من اون روز خیلی بهت التماس کردم. بعد از 2 سال مشخص شد که اون اتهام بوده، تهمتی بیش نبوده، ولی آبروی ریخته شده. برای من خیلی سنگین بود و گران تمام شد، به خاطر همین نبخشیدمش. وقتم که همکارم آورد ببخشم، از همون فاصله بهش گفتم نیا، چون من نمیبخشمت. اگر اومدی برای بخشش من نمیبخشمت، خیالت راحت کنم. هر چی گفتم نه، وکدم رفتم از اون محل که ایشونو رو در رو نکنم دیگه بخوام ببینم. ولی اونجا تو حالت کماکی بودم، یک صدا، بله، یک صدایی به من گفت با مشخصات کامل. برای این الان اسم نمیخوام ببرم که خدای نکرده خانواده این شخص یا خود ایشون به رحمت خدا رفته. خدا بیامرزه. خود ایشون حدود 10 سال 12 سال هست که دقیقا اون ولی 12 سالی که به رحمت خدا رفته. خانوادهشون اسم نمیبرم اسمشو، به خاطر اینکه خانوادهش مشکلی براشون پیش نیاد که من دوباره بخوام بیام از خانوادهش حلالیت بطلبم که کوچیکشون کردم. ولی این شخص با تمام مشخصات کامل به من گفتن که ببخشمش. گفتم خدایا، خداوندا، من بنده خودت هستم، اونم بنده خودته. شما بنده‌تو بخشیدی، من میتونم نبخشمش؟ چشم، میبخشمش. عین این جمله رو گفتم. بعد نمیدونم حالا چرا این جمله 3 بار تکرار شد. نمیدونم میخواستن واقعا من امتحان بشم که واقعا قلباً بخشیدم یا همینجوری زبونن بخشیدم. نمیدونم، برای خودم جا مبهم بود. ولی 3 بار این تکرار شد که من ایشونو ببخشم. خداوند از بندش خواسته که بنده دیگه‌شو ببخشه. خب خودش میتونست ببخشه، نیاز به من نبوده که. ولی بزرگیشو من نشون داد که شما باید ببخشید، که به من بزرگیشو نشون داد که من احترام قائل هستم به بنده هام. من هوای بنده هامو دارم، من حواسم به بنده هام هست. بنده ناچیزش هستم، ولی من عزت گذاشت، احترام گذاشت. الان انسان ها در این دنیا به همدیگه احترام نمیذارن، برای کوچکترین چیزی به جون هم میافتن. آخه این دنیا به چی میارزه؟ که تو کما بودم یه وقتایی اون حالت مهالود که عرض کردم خدمتتون، اون موقع بودم. این حالت مهالود یا اون ظلمات حس خوب و بدی نسبت به اینا داشتین یا خنثی بودین؟ فقط تو اون روشنایی مطلق حسم خوب بود. تو این دوتا خنثی بودین؟ نه، توی تاریکی مطلق استرس داشتم. ظلمات نگرانی بود؟ نگرانی، اضطراب. روشنایی آرامش. و حالت مهالود بی‌تفاوت بود. خنثی بود. خنثی بودم. بله. اون حالتی بود که هر موقع تو اون بخشی که بستری بودم، هر مقداری حالا به تعدادی که اونجا فوت میشد به رحمت خدا میرفتن، با روح اونا من میرفتم بهش معصومه. اینا رو از ارتفاع بالا مینداختم پایین.
یک نفر وفات میکنه تو بیمارستان، این یک نفر رو 2 تای دیگه که ثابت هستن اینو مشایعت میکنن. بله دقیقا. یعنی من نمیدونستم که اون که فوت کرده اون روحی که هستش، نمیتونستم باش ارتباط برقرار کنم که ببینم اون آقاست یا خانمه. بعد از 5-6 روز من دیدم که خیلی راحت این فوتی ها رو میان پایین تحویل میدن، خیلی با احترام دیگه میدن. پایین نمیندازن. دیگه پایین نمیندازن. بله. برای خودم جا سوال بود که چرا اون موقع اینجوری بود الان اینجوریه. بعد که به هوش اومدم پیگیر این شدم که چرا اینجوری بوده. گفتن که به خاطر اینکه اون موقع بحث بهداشت بود و مصری بودن این بیماری کرونا، بیماران کرونایی رو 5-6 روز اول غسل نمیدادن که کسی درگیر نشه. که اونجا فهمیدم که فوتی هایی که از اون بالا پرت میکردن پایین غسل نمیدادن. این تحلیل شما بود؟ تحلیل من بود. بله. این بعد از اینکه به هوش اومدم و بله. پیگیر شدم و فقط تو اون هوای مه‌آلود این فوتیا میرفت به طرف بهش مسئوله. فکر میکنم روز 4 و 5 با بستری آقای تاجمیری بود که وضعیت خیلی بدتر شد. به عبارتی به اینا میگیم ما دچار زجر تنفسی میشدن مریضامون، مثل مریضایی که خفه میشن منتها بیدار. روز 4 و 5 بود که دیگه بیهوشش کردیم و رفت زیر دستگاه و هی وضع بدتر شد. ریه ها کامل 2 طرف سفید شد. روز 8 و 9 بود که دیگه ما به اوج بحران آقای تاجمیری رسیدیم. یه امیدی هم نداشتیم. حتی ما معمولا مریضاییه که 2 هفته ازش میگذره یا 2 هفته یا بیشتر سوراخ میکنیم گلوشون رو که میبریمشون زیر دستگاه که راحت نفس بکشن. حتی به این حد هم ما امیدی نداشتیم. سطح اکسیژن خونشون بسیار افت کرد، در حدی که ما روزهای دیگه میگفتیم که شاید دیگه واقعا برنگرده. در همون حین یک هوشیاری در نزدیک به کما در سطح مثلا ما از نظر پزشکی از 3.15 مثلا نزدیک 4 یا 3 بود که سطح هوشیاری بسیار پایینی حساب میشه. سطح هوشیاری آقای تاجمیری رسید به 3 و 4. این چیزی که عرض میکنم هم من میگم هم تو پرونده ها کاملا همه چیز مکتوبه. و خب فقط ما بچه ها دست دسته میرفتیم برای وداع با آقای تاجمیری، یعنی در این حد. این هم حسنمونه. این همه پست گذاشتم براتون که هم حسن رو دعا کنید. اینم نتیجه دعاهاتون. هم حسن خوشگل و خندون داره میخنده. این بهتر از دیروز. عشق هم حسن، نتیجه دعاهای همتون. هم حسن یه بخند. خدا رو شکر. یه پیروزی هم بیا حسن، یه پیروزی هم بیا. جون هم حسن، خدا رو شکر. تو اون زمانی که تو کما بودم یه مروری از زندگی منم به من نشون دادن. از جمله این که در دوران نوجوانی از دیوار همسایه‌مون رفتم بالا و آفتابگردون چیده بودم. گل آفتابگردون گل آفتابگردون، بله. گل آفتابگردونی که رسیده بود. گلو کنده بودین یا ازش دونه برداشته نه بودین؟ کلا کنده بودم. این صحنه رو به من اونجا نشون دادن که برای من یادآوری کردن که این خطا رو کردم. اونم یه آموزه‌ای برای من شد که بعد از اینکه به هوش اومدم صاحب اون آفتابگردان که همسایمون بود به رحمت خدا رفته
منم برای اینکه اینو من نشون داده بودن رفتم از بچه هاش 2 پسری که اونجا داشت از جفتشونم حلالیت خواستم. البته همشون نبودن، نیاز باشه میرم خدمتشون. اسم و فامیلشون رو میدونی؟ حاج اسماعیل امیدی، شهرستان خمین، روستای جوادیه. شهرستان خمین، روستای جوادیه. حاج اسماعیل امیدی ورثه محترم ایشون. من یه گل آفتابگردان ایشون از مرحوم پدر شما بدون اجازه برداشت کردن. اگه در این رابطه میخواید ببخشید یا نمیخواید ببخشید میتونید با زیرنویسای برنامه در ارتباط باشید. ما ارتباط شما و آقای محمد حسن تاجمیری بدهکار رو برقرار میکنیم. انشالله که ببخشن. انشالله. یه نگرانی داشتین شما قبل از اینکه بخوایم گفتگو کنیم؟ نگرانیتون چی بود؟ بفرمایید. نگرانی من این هستش که من این چیزایی که گفتم همه رو تو اون عالم که بودم، عالم کمایی که بودم میدیدم و مثل بقیه همه بندگان خدای بندی از بندگان خدا هستم. فکر نکنن که چیزی هست در وجود من یا من درسته حالا شفا دیده هستم و نظر خدا به من بوده، ولی هیچ چیزی در وجود من نیست. من مثل کمک بقیه. کمک تمام شده. بله. اون تجربه و مشاهدات هم تمام شده. بله. اون تجربه و مشاهدات واقعا تمام شده. چیزی دیگه در وجود من نیست. منم مثل بقیه، مثل بندی هستم، مثل بندگان خدا. هیچ فرق نداره. خواهشم اینه که سوالای بیمورد از من نخوان بکنن. یه تجربه بوده و تمام شده رفته و پیگیر این قضیه از من نباشن که بخوام توضیحی در این رابطه بدم. چیزی که باید گفته بشه رو اینجا گفتم به وضوح. اون چیزی که تجربه کرده بودم، دیده بودم. چیزی بیشتر از اینم نیست که بخوام به دیگران بگم. بسیار خوب. در مواجهه با تجربه گران طبق تجربه شخصی خودم عرض می‌کنم 3 گروه افراد شکل می‌گیرن. آرایش مواجهه شوندگان با این تجربه ها 3 گانه است. یک گروه شور برخورد میکنن، یک گروه با بی‌نمکی و یک گروه متعادل. اون گروه شور که خب میگن که این نظر کرده هست و حتما اطلاعات بیشتری داره و یا سوال میکنن، حالا نوعی تقدسگرایی و قدیس سازی و اینها. اینا افرادی هستن که شور میکنن، یک تجربه‌گر رو شور میکنن. اونهایی که بی‌نمک هستن شروع میکنن به تهمت زدن. آقا دکان باز کردن است و شیادی است و اینا هم که از اون ور بوم میفتن. یک گروه متعادل هست، تجربه رو میشنون و اون نتیجه‌ای که باید، فایده‌ای که باید رو دریافت میکنن و نه تهمت میزنن و نه تجربه‌گر رو قدیس میدونن. میدونن که در یک شرایط ناخواسته از بدن خارج شده، مواردی رو مشاهده کرده و برگشته. نتیجه سلوک و ریاضت و عبادت و مجاهدت و مطالعت و اینها هم نبوده. این اتفاق متوجه این مسئله هستن و اینکه این تجربه‌گر الان ارتباطی با عالم غیب نداره، غیبگو نیست، پیشگو نیست، فکرخوان نیست، آینده پیش بینی نمیکنه، کفشا هم جلوی پاش جفت نمیشه. یک انسان ساده همونی که قبل از تجربه بود، با این تفاوت که داره بیشتر تلاش میکنه که به اعمال خودش رسیدگی کنه، حلالیتی اگر هست بگیره و مراقبت کنه، کمتر آینده خودش رو خدشه‌دار کنه. درست عرض میکنم؟ بله، بتونم زندگیمو بهتر کنم برای خودم. نفسی تازه کنیم و برگردیم.
خب جناب تاجمیری عزیز، بین اینجا زندگی زمینی و آنجا زندگی بیرون از بدن میخوایم مقایسه کنیم. شما فقط درصد اعلام بفرمایید. اون چیزی که من میگم خدمت شما، اینجا چند درصد هست طبق تجربه خود شما، اونجا چند درصد. میزان واقعی و ملموس بودن اینجا و آنجا درصد بفرمایید. اینجا 10%. آنجا اونجا بیش از 100%. میزان آرامش اینجا نداره، 0. 0. آنجا اونجا 100%. وسعت دسترسی، اونجا وسعتی که میتونستید دسترسی داشته باشید، اونجا بی نهایت. بی نهایت. اینجا چند درصد؟ به نظرم 10% هم بیشتر نمیشه. 5%. 5%. 5%. قدرت و توانمندی، قدرت اینجا ندارم. یعنی چند درصد؟ 0%. 0%. اونجا هم 100%. هر کجا میخواستم برم آنی میرفتم. هر چیزی که میخواستم ببینم میدیدم. قدرت دیداری یا بینایی 5% اینجا. اینجا 5%. بله. اونجا هم 100%. 100%. شنیداری، قدرت شنیداری اینجا و آنجا. شنیداری اینجا هم همین، خیلی زیاد نیست. اینجا همین 5%، بیشتر ما نمیشنویم. ولی اونجا فراتر از 100%. بیش از 100%. بیش از 100%. قدرت بویایی اینجا 30%. اونجا بیش از 100%. چشایی نمیدونم در اونجا شما تجربه داشتید یا نه. اگر داشتید بپرسم، اگر نه مبهم بزنم. چشایی نه نداشتم. نداشتید. لامسه که عرض میکنم، من اون تجربه نسیم رو به یاد دارم. از تجربه شما اینجا میشه گفت 20%. و درک لامسه ای که از اون نسیم داشتیم، اونم 100%. میزان ترس من اینجا 20%. اونجا چند درصد؟ 100%. میزان احساس حیات و زندگی در خودتون، زنده بودنم و زندگی کردنم در این دنیا 20% و زندگی کردن در اونجا برام 100% بود. داشتم زندگی اون میکردم. احساس حیات و زندگی در موجودات دیگر، مثلا اینجا نور، رنگ، مثال میزنم، چقدر زنده هستن از نظر شما؟ چند درصد؟ اونجا نور و رنگ چقدر زنده بودن؟ 1% در این دنیا و اونجا 100% زندگی هست. قدرت یادآوری و حافظه، قدرت حافظه اونجا 100% هست. حافظه 100%. بله. اینجا چند درصد؟ اینجا قدرت حافظه 10%. 10%. میزان سبکی و رهایی اینجا و آنجا، اونجا 100% سبکم و رها. اونجا 100%. بله. اینجا 5%. حالا یک سوال برعکس سال قبلی، میزان خستگی و سنگینی در اینجا بیشتره یا اونجا؟ درصد چطوریه؟ خستگی اینجا 90%. اونجا هیچ خستگی نداره. 0. 0. خیلی لطف کردید جناب تاجمیری، تشریف آوردید و گفتگو کردیم درباره تجربه خوب شما. سلامت باشید. از اینکه سر قرار تشریف آوردید قدردانم و اجازه میخوام که قرار جدیدی با هم تنظیم کنیم و سر قرار بعدی هم تلاش کنیم که حاضر بشیم. انشالله. زنده باشید. حیات. انشالله.
انشاءالله قرار ما و شما بهترین قرار برای بهترین دیدار انشاءالله در اون گلزار بیکرانه، در اون نورستانی که هرچه رفتید به انتهای اون نرسیدید. انشاءالله همونجا با هم پرواز کنیم و تلاش کنیم طوری باشیم که بتونیم در زیباترین گلزارها، در بزرگترین بیکرانه ها برای همیشه پرواز کنیم و خیال برگشت هم نکنیم. جایی باشه که سیر نشیم انشاءالله. شما هم تلاش کنید. ما دلمون میخواد که همه با هم بتونیم سر چنین قراری حاضر بشیم. بیقراریم تا وقت قرار. نگاهت تیغ دارد، شیر دارد، بیشه دارد مرد. نگاهت تیغ دارد، شیر دارد، بیشه دارد مرد. برای کندن هر بی ستونی تیشه دارد مرد. دو دستانت بریده از جهان زنجیر وحشت را، عصبها تا کف العباس قطعاً ریشه دارد مرد. و در پایان سلام و نور مهربانی خداوند بر شما تابنده تر از همیشه.